درود به عزیزان. با توجه به سبک زندگی امروز بشر ممکن است این روزها در مورد مقاومت به انسولین بیشتر شنیده باشید، اما در واقع این واژه به چه معناست؟ چگونه می توانید بفهمید که آن را دارید یا نه؟ و مهمتر از همه چه کاری می توانید در مورد آن انجام دهید؟ در این ویدیو به بررسی مقاومت به انسولین می پردازم که چه چیزی باعث آن می شود، به چه نشانه هایی باید توجه کنید و چه استراتژی هایی در سبک زندگی می توانید به کار گیرید تا به بهبود آن و یا حتی معکوس کردن آن کمک کنید. حتما تا انتهای این ویدیو با من بمانید. ضمناً به دلیل طولانی بودن مطالب این ویدیو در 2 قسمت تقدیم شما خواهد شد. مقاومت به انسولین یک اختلال پیچیده متابولیسمی است که در آن سلول‌های بدن کمتر به انسولین پاسخ می‌دهند و منجر به افزایش سطح انسولین و در نهایت افزایش سطح قند خون می‌شود. ژنتیک، چاقی، رژیم غذایی، سبک زندگی بی‌تحرک و التهاب از علل بروز مقاومت انسولینی هستند. انسولین هورمونی است که توسط پانکراس یا لوزالمعده تولید می‌شود. انسولین مسئول تنظیم قند خون است، زیرا به سلول‌ها میگوید که گلوکز را از جریان خون جذب کنند تا از آن برای انرژی استفاده کنند یا آن را برای استفاده بعدی ذخیره کنند. مقاومت به انسولین زمانی رخ می‌دهد که مسیر سیگنال دهی انسولین مختل می‌شود و منجر به کاهش حساسیت به انسولین در سلول‌های بدن می‌شود. یعنی سلول‌ها به روشی که باید به انسولین پاسخ نمی‌دهند. انسولین را کلیدی تصور کنید که برای قفل سلول‌ها به منظور ورود مولکول‌های گلوکز به درون آنها مورد نیاز است. بدون انسولین سلول‌ها نمی‌توانند از گلوکز استفاده کنند. پس از خوردن یک وعده غذایی حاوی کربوهیدرات، دستگاه گوارش کربوهیدرات‌ها را به قندهای کوچکتر یا گلوکز تجزیه می‌کند و گلوکز به جریان خون منتقل می‌شود. وقتی گلوکز وارد جریان خون می‌شود، پانکراس سیگنالی برای ترشح انسولین دریافت می‌کند. انسولین از طریق خون به سلول‌های ماهیچه‌ای و چربی می‌رسد و به گیرنده‌های غشای سلولی متصل می‌شود. هنگامی که انسولین به گیرنده‌های غشای سلول متصل می‌شود، سیگنالی ارسال می‌کند که باعث می‌شود گلاتفور یا پروتئین انتقال دهنده از داخل سلول به غشای سلول بیاید. پس از رسیدن انتقال دهنده گلاتفور به غشای سلول، این انتقال دهنده مانند یک کانال اجازه می‌دهد تا گلوکز از جریان خون وارد سلول‌ها شود. همانطور که گلوکز وارد سلول‌ها می‌شود، سطح گلوکز خون به محدوده طبیعی کاهش می‌یابد، زیرا تمام مولکول‌های گلوکز وعده غذایی به سلول‌ها جذب می‌شوند. سپس سلول‌ها می‌توانند گلوکز را برای استفاده بعدی ذخیره کنند یا از آن برای تولید انرژی استفاده کنند. گلوکز منبع انرژی اصلی و ترجیحی برای سلول‌ها است. نقش اصلی انسولین حفظ تعادل قند خون در بدن و جریان خون است و اطمینان از اینکه گلوکز غذا به مکان مناسب یعنی سلول‌ها می‌رود و قابل استفاده است و این بسیار حیاتی است. در مقاومت به انسولین، سلول‌های بدن مانند سلول‌های ماهیچه، کبد و چربی به تدریج و به طور پیشرونده نسبت به انسولین حساسیت کمتری پیدا می‌کنند و در نتیجه سطح قند خون افزایش می‌یابد و بدن باید انسولین بیشتری تولید کند تا سطح قند خون را تنظیم کند که منجر به وضعیتی به نام هایپر انسولینمی می‌شود. هایپر انسولینمی یعنی انسولین بیش از حد در خون. با گذشت زمان سطح انسولین خون بالاتر و بالاتر می رود، زیرا سلول ها نسبت به انسولین مقاومتر می شوند. در نهایت لوزالمعده نمی تواند به اندازه کافی انسولین تولید کند و منجر به افزایش سطح قند خون و ایجاد پیش دیابت و دیابت نوع 2 می شود. مقاومت به انسولین اغلب با چاقی و سبک زندگی بی تحرک همراه است، اما می تواند ناشی از عوامل ژنتیک، عدم تعادل هورمونی و موارد پزشکی مانند سندرم تخمدان پلیکیستیک و بیماری کبد چرب غیر الکلی نیز باشد. مکانیسم دقیق مقاومت به انسولین به طور کامل شناخته نشده است، اما تحقیقات نشان داده است که التهاب مزمن ممکن است در آن نقش داشته باشد. التهاب می تواند در مسیرهای سیگنال دهی انسولین اختلال ایجاد کند و منجر به کاهش حساسیت به انسولین شود. تصور می شود که تجمع لیپید یا چربی در سلول‌ها به مقاومت به انسولین کمک می کند، زیرا چربی اضافی در سلول‌ها می‌تواند منجر به تجمع متابولیت‌های سمی شود که می‌تواند سیگنال دهی انسولین را مختل کند، التهاب ایجاد کند و حساسیت به انسولین را کاهش دهد. بدن شما در مدیریت ذخیره انرژی بسیار کارآمد است. هر انرژی که از خوردن غذا دریافت می‌کنید یا فوراً به عنوان سوخت استفاده می‌شود یا به عنوان چربی برای استفاده بعدی ذخیره می‌شود. با این حال بدن حاوی تعداد محدودی سلول چربی است و برای هر سلول که چقدر می‌تواند چربی
را در خود نگه دارد محدودیت وجود دارد. این بدان معناست که سلول‌ها بیشتر و بیشتر چربی ذخیره می‌کنند تا به حداکثر ظرفیت ذخیره‌سازی خود برسند و نهایتاً متورم می‌شوند و پاسخ التهابی ایجاد می‌کنند. این التهاب گیرنده‌های انسولین را در غشای سلولی خاموش می‌کند و به سلول‌ها می‌گوید که دیگر چربی یا انرژی دریافت نکنند. بنابراین سلول‌های چربی سعی می‌کنند از خود محافظت کنند. وقتی سلول‌ها گیرنده‌های انسولین خود را خاموش می‌کنند، گلوکوز کمتری دریافت می‌کنند. بنابراین پانکراس مجبور است انسولین بیشتری تولید کند تا این قضیه را جبران کند و از افزایش سطح قند خون جلوگیری کند. اما با گذشت زمان لوزالمعده دیگر نمی‌تواند قند خون را تنظیم کند، زیرا جایی برای رفتن مولکول‌های گلوکوز وجود ندارد و قند خون افزایش می‌یابد و باعث پیش دیابت و دیابت می‌شود. تحقیقات نشان می‌دهد که مقاومت به انسولین از مازاد انرژی مداوم در بدن، یعنی خوردن کالری بیشتر از نیاز بدن، ایجاد می‌شود. این در محیط‌های مدرن ما بسیار رایج است، جایی که ما توسط غذاهای پرکالری و بسیار خوش‌طعم احاطه شده ایم و زمان بسیار کمتری را نسبت به نسل‌های گذشته برای فعالیت می‌گذرانیم. در نتیجه میزان مقاومت به انسولین و دیابت نوع 2 در چند دهه گذشته به شدت افزایش یافته است که نشان دهنده تاثیر محیط و رژیم غذایی است. عوامل خطر بروز مقاومت به انسولین چیست؟ شماره 1 ژنتیک. برخی افراد به دلیل ساختار ژنتیکی خود بیشتر مستعد ابتلا به مقاومت به انسولین هستند، مثل مردم هند، آمریکای لاتین، آفریقا و جنوب آسیا. نوع ژنتیک فرد می‌تواند بر نحوه کارکرد گلوکوز و انسولین در بدن تاثیر بگذارد، به این معنا که این افراد حتی اگر رژیم غذایی و سبک زندگی مشابهی با سایر افراد داشته باشند هم باز در معرض خطر بالای ابتلا به مقاومت به انسولین و دیابت نوع 2 هستند. شماره 2 اضافه وزن. چاقی عامل اصلی خطر برای مقاومت به انسولین است، زیرا اضافه وزن یا چاقی میتواند منجر به تجمع چربی در کبد و سایر بافت‌ها شود که میتواند در مسیرهای سیگنال دهی انسولین تداخل ایجاد کند. علاوه بر این چاقی میتواند باعث التهاب مزمن با درجه پایین شود که مقاومت به انسولین را تشدید میکند. شماره 3 عدم تحرک بدنی. فقدان ورزش و سبک زندگی بی تحرک میتواند به ایجاد مقاومت به انسولین کمک کند. ورزش منظم با افزایش جذب گلوکوز توسط سلول‌های ماهیچه‌ای به بهبود حساسیت به انسولین کمک می‌کند. در مقابل سبک زندگی بی تحرک می‌تواند منجر به کاهش حساسیت به انسولین و افزایش خطر ابتلا به مقاومت به انسولین شود. تحقیقات نشان می‌دهد که در افراد سالم سلول‌های عضلانی مسئول استفاده 70 تا 90% گلوکوز خون هستند. این بدان معناست که اگر شما حرکت نمی‌کنید، بدن شما گلوکوز بسیار کمتری مصرف می‌کند. شماره 4 رژیم غذایی. انواع غذاهایی که می‌خوریم نیز می‌توانند در ایجاد مقاومت به انسولین نقش داشته باشند. رژیم غذایی سرشار از غذاهای فرآوری شده، قند و چربی‌های اشباع می‌تواند به ایجاد مقاومت به انسولین کمک کند، زیرا این نوع غذاها می‌توانند باعث التهاب و استرس اکسیداتیو شوند و در مسیرهای سیگنال دهی انسولین اختلال ایجاد کنند و به مقاومت به انسولین کمک کنند. شماره 5 اختلالات خواب و استرس. مشخص شده است که کمبود خواب با متابولیسم گلوکوز و سیگنال دهی انسولین تداخل می کند و باعث کاهش حساسیت به انسولین می شود. آپنه خواب یک عامل خطر مهم برای مقاومت به انسولین است، اما حتی کمبود خواب مزمن می تواند خطر ابتلا به دیابت را افزایش دهد. استرس مزمن همچنین می تواند منجر به افزایش التهاب و استرس اکسیداتیو شود. شماره 6 مصرف بیش از حد فروکتوز. مصرف زیاد فروکتوز یا همان قندهای افزوده شده به غذاها، نه فروکتوز میوه‌ها، به شدت با مقاومت به انسولین مرتبط است. فروکتوز اضافه شده معمولاً در غذاهای فرآوری شده و نوشابه‌ها یافت می‌شود. می‌توان آن را به عنوان فروکتوز، شربت ذرت، عسل، شربت افرا یا نخل بر روی برچسب محصولات غذایی مشاهده کرد. از این میان شربت ذرت با فروکتوز بالا بیشترین مشکلات سلامتی را ایجاد می‌کند. شماره 7 اختلال در میزان باکتری‌های روده. تحقیقات جدید نشان می‌دهد که اختلال در تعادل باکتری‌های روده می‌تواند باعث التهاب شود و منجر به ایجاد مقاومت به انسولین شود. شماره 8 مشکلات سلامت مانند سندرم تخمدان پلیکیستیک، دیابت بارداری، فشار خون و برخی شرایط خود ایمن مانند آرتریت روماتوئید، بیماری کبد چرب غیر الکلی و پسوریازیس که همگی خطر مقاومت به انسولین را افزایش می‌دهند، زیرا بسیاری از اینها التهاب را به عنوان یک علت اصلی شایع دارند. شماره 9
داروها. استروئیدها برخی از داروهای فشار خون، ایدز و روانپزشکی می توانند بر سطح قند خون و انسولین تاثیر بگذارند و در صورت استفاده طولانی مدت در طول زمان منجر به مقاومت به انسولین شوند. شماره 10 اختلالات هورمونی. سندرم کوشینگ، آکرومگالی و کمکاری تیروئید درمان نشده همگی می توانند بر متابولیسم گلوکوز و انسولین تاثیر بگذارند و خطر مقاومت به انسولین را افزایش دهند. و می دانید که تیروئید نقش مهمی در متابولیسم انرژی و کلسترول دارد. مقاومت به انسولین می تواند منجر به طیف وسیعی از مشکلات سلامت شود، از جمله شماره 1 دیابت نوع 2. اکثر افراد با شنیدن مقاومت به انسولین به آن فکر می کنند. مقاومت به انسولین یک عامل خطر اصلی برای دیابت نوع 2 است و عامل ایجاد پیش دیابت و دیابت نوع 2 است. توجه داشته باشید دیابت نوع 1 ارتباطی با مقاومت به انسولین ندارد. این یک بیماری خودایمن است که باعث آسیب به پانکراس می شود و توانایی فرد را برای ساخت انسولین کاهش می دهد. مقاومت به انسولین در واقع می تواند چندین دهه قبل از پیش دیابت باشد و اغلب تا زمانی که سطح قند خون بالا نباشد تشخیص داده نمی شود. شماره 2 بیماری‌های قلبی عروقی. مقاومت به انسولین یکی از عوامل خطر اصلی برای بیماری‌های قلبی عروقی است و به طور قابل توجهی احتمال حمله قلبی یا سکته مغزی را افزایش می‌دهد. سطوح بالای مزمن انسولین در خون علاوه بر سطح کلسترول بالا می‌تواند منجر به تجمع چربی در دیواره رگ‌های خونی و انسداد شود. شماره 3 بیماری کبد چرب غیر الکلی. مقاومت به انسولین یک عامل کلیدی در ایجاد بیماری کبد چرب غیر الکلی است. وضعیتی که در آن چربی در کبد تجمع می‌یابد و با گذشت زمان این می‌تواند منجر به آسیب کبد و سیروس شود. شماره 4 سندرم متابولیک. این سندرم ترکیبی از افزایش فشار خون، قند خون بالا، چربی اضافی بدن در اطراف کمر و سطوح غیر طبیعی کلسترول یا تریگلیسیرید است. این یک عامل خطر اصلی برای دیابت، حملات قلبی و سکته مغزی است. شماره 5 سندرم تخمدان پلیکیستیک. یک اختلال هورمونی شایع است که تا 15% از زنان را تحت تاثیر قرار می‌دهد. توجه داشته باشید که اغلب تشخیص داده نمی‌شود. بنابراین برخی از متخصصان فکر می‌کنند این میزان ممکن است بسیار بالاتر باشد. مقاومت به انسولین یک محرک کلیدی در ایجاد سندرم تخمدان پلیکیستیک است، زیرا سطوح بالای انسولین ترشح هورمونی را در زنان مبتلا به مقاومت انسولینی تغییر می‌دهد و منجر به علائم مشخصه سندرم تخمدان پلیکیستیک نظیر پریودهای نامنظم، آکنه، رشد بیش از حد مو یا نازک شدن آن یا ریزش مو می شود. شماره 6 چاقی. مقاومت به انسولین معمولاً با چاقی، به ویژه چاقی شکمی که می تواند نشان دهنده چربی احشایی باشد مرتبط است. چربی احشایی به تجمع خطرناک چربی در اطراف اندامهای داخلی بدن می گویند. چربی اضافی بدن می تواند منجر به آزاد شدن مواد التهابی شود که می تواند در مسیرهای سیگنال دهی انسولین تداخل داشته باشد و از قضا کاهش وزن را سخت‌تر کند. در پایان اگر شما هم در خصوص مقاومت به انسولین نظراتی دارید یا مطالبی خوانده اید یا شنیده اید برای ما کامنت بگذارید. و اگر مقاومت به انسولین دارید چطور متوجه شدید و برای کنترل آن چه کارهایی کردید و اثرات آن بر سلامتیتان چگونه بوده است. خیلی ممنون از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودید. لطفاً برای آگاهی و اطلاع عزیزان و دوستانتان ویدیو را با آنها به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت از فراگیر شدن این ویدیو حمایت کنید. بدرود.